متاسفانه امروزها بعضی برادران و خواهران مسلمان ما در شبکه‌های اجتماعی با رابطه‌های نامشروع مشغول هستند. برای همدیگر رسم و نوارهای حرام می‌فرستند، سخنان فحش و شهوت انگیز می‌نویسند. العیاذ بالله. از همه بدترش آن که در شبکه‌های اجتماعی در پخش مستقیم برآمده برای همدیگر سخنان فحش و شهوت انگیز میگویند، دشنام و حقارت‌های فحش میگویند. نعوذ بالله. و از همه بدترینش آن که شرمگاه خود را برآورده برای همدیگر نشان میدهند و این صحنه شیطانی را نواربرداری کرده در شبکه‌های اجتماعی پهن میکنند. العیاذ بالله. غیرت و ناموس مسلمانی کجا شد؟ با این کارشان نعوذ بالله دیگر برادران و خواهران ما را به انجام چنین اعمال شیطانی جرأتمند میکنند و در گناهشان شریک میکنند. العیاذ بالله. برادران و خواهرانی که به این کارهای شیطانی مشغول هستید، از الله بترسید. من شما را به عذاب دردناک از جانب الله رب العالمین در همین دنیا میترسانم که وقتی شما را دامنگیر شود پشیمانی هیچ سودی ندارد. برادران و خواهران عزیز، بیایید به خاطر الله، به خاطر شکستن گردن شیطان از این گونه کارهای شیطانی، از این گونه عملهای زشت و پست انسانی به سوی خدا، به سوی الله رب العالمین توبه کرده باز میگردیم و یک انسان با خدا و یک انسان با تقوا و پرهیزگار میشویم تا خداوند ما را دوست بدارد و در دنیا و آخرت کامیابی و رستگاری نصیب فرماید. برادران و خواهران عزیز، از الله بترسید. پیش از آن که مرگ به سراغ شما بیاید از این گونه عملهای شیطانی پرهیز نمایید و به سوی خداوند توبه نصوح و صادقانه کرده باز بگردید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.